پروردگارا سینه‌ام را گشاده دار، کار بر من آسان کن. گره از زبانم بگشای تا سخنم را درک کنند. به نام خداوند رنگین کمان، خداوند بخشنده مهربان، خداوند زیبایی و عطر و رنگ، خداوند پروانه های قشنگ. درود به همه شما بینندگان چنل راز. من فراز هستم. خوش اومدین به یکی دیگه از ویدیوها. امیدوارم که این ویدیو هم براتون جذاب و لذت بخش باشه. هرچی که توی زندگی بیشتر شاد باشی، درای موفقیت بیشتری به روت باز میشه و موهبت‌های بیشتری نصیبت میشه. فقط اینو بدون که خودت مسئول زندگیت هستی. وقتی که فرکانس ذهن خودتو روی شادی و امید تنظیم میکنی، ایمانم باورم اینه که نیرومندترین قدرت کائنات هم نمیتونه اونو از من و تو بگیره. پس قراره که با همدیگه چند دقیقه‌ای رو هم فرکانس بشیم، موج ذهن خودمونو فرکانسش رو تنظیم کنیم با امید و شادی، با هدفمندی، با موجی که آرامش رو برامون بیاره، با موجی که بتونه بهمون آگاهی بده برای زندگی بهتر. توی این ویدیو قرار ذهنمون رو آزاد کنیم از هیاهو شلوغیا. کار خیلی سختیه وقتی که تو اوج گرفتاری هستی، وقتی که کارات باب میلت پیش نمیره، یکی بیاد بهت بگه آروم باش، یکی بیاد بهت بگه که سخت نگیر. خیلی سخته، مثل فوش میمونه اون لحظه. واسه خود من خیلی موقع پیش میاد وقتی که وسط گرفتاری، وسط دغدغه‌های روزمره زندگی هستم، بعد میگم که چجوری ممکنه یکی الان برسه مثل خود من به خودم برگرده بگه که آروم باش؟ مگه میشه؟ مگه شدنیه؟ از خدا میخوام کمکمون کنه اون لحظه سر به زنگاه مچ خودمونو بگیریم. از خدا میخوام کمکمون کنه توی لحظه‌ای که باید خوب و از بد تشخیص بدیم آگاه باشیم، توی لحظه‌ای که باید هوشیار باشیم، بتونیم شرایط رو درک کنیم و تصمیم درست رو بگیریم. خیلی از موقع تصمیم درست گرفتن یک سکوته، یک نظره، یک لحظه چشم و رو هم گذاشتنه، نجنگیدنه. اسمش بی تفاوتی نیست، نجنگیدنه. اجازه بدیم شرایط خودش پیش بره، یک لحظه استوب کنیم، وایسیم و همه چیزو مثل یک فیلم از جلوی چش خودمون نگاه کنیم، ببینیم که چقدر داریم انرژی صرف چی میکنیم. از خدا میخوام که آگاهی بده کجا بتونیم تغییر بدیم، کجا باید بپذیریم. توی چنل راز من حافظ خوانی انجام میدم و سعی میکنم غزلهای حافظ رو به شکلی ساده و به زبونی روون بیانش کنم. تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که اول چاره‌گشای چالش‌های روزمره خودم باشه، بعد تو. پیامایی که هر کدومش تلنگرایی به همون بزنه که بهتر زندگی کنیم. پس اگر به تازگی وارد چنل شدی، بر حسب ادب و وظیفه بهت خیر مقدم و خوش آمد میگم. اگر از رفقای قدیمی من هستی، میدونی که الان وقتشه که من سکوت کنم تا تو در سر خودت مرور کنی هر آنچه که میتوانی تصورش کنی، مرور کنی هر آنچه که میخواهی، مرور کنی هر آن نتیجه‌ای که از دغدغه‌های روزمرت پس ذهنت هست. بهش میگن نیت کردن. تو نیت کن، منم حافظ و قسمش میدم به شاخ نباتش که برامون آشکار کنه هر آنچه که صلاح میدونه، که به این ترتیب بشنویم پیام کائنات رو در قامت کلام لسان و غیب. زیاده گویی نمی کنم، میریم تو دل ماجرا ببینیم اوضاع از چه قراره. خب اگر نیت کردی و آماده ای، ببینیم غزل امروزو.
مطرب عشق عجب ساز و نوایی دارد، نقش هر نغمه که زد راه به جایی دارد. عالم از ناله عشاق مبادا خالی، که خوش آهنگ و فرح بخش هوایی دارد. پیر دردی کش ما گرچه ندارد زر و زور، خوش عطا بخش و خطا پوش خدایی دارد. محترم دار دلم کین مگس قند پرست، تا هواخواه تو شد فر همایی دارد. از عدالت نبود دور گرش پرسد حال، پادشاهی که به همسایه گدایی دارد. اشک خونین بنمودم به طبیبان، گفتند درد عشق است و جگرسوز دوایی دارد. ستم از غمزه میاموز که در مذهب عشق، هر عمل اجری و هر کرده جزایی دارد. نغز گفت آن بت ترسا بچه باده پرست، شادی روی کسی خور که صفایی دارد. خسرو حافظ درگاه نشین فاتحه خواند، و زبان تو تمنای دعایی دارد. خب شیرجه بزنیم تو دل ماجرا، ببینیم که قصه و پیام این غزل برای امروز من و تو چیه. این غزل حافظ در رابطه با مطربیه، نوازندهیه، کسی که ساز می نوازه، که منظور همون عاشقه. میگه به دل میشینه صدای نغمه ساز کسی که عاشقه، چون با سوز و گدازه، چون صادقانه است، چون خالصانه است. این یکم رو داره به اون دوستانی که نیت احساسی داشتن. میگه چون یکم دردناکه و از دل میاد به دل آدم میشینه. و حافظ دعا میکنه، میگه حالا که نغمه ساز مطربان به سان عاشقیه، دنیا از عشق خالی نشه، مردم در حال عاشقی باشن. چیزی که هر روز میگم، از زندگیت لذت ببر و عاشقی کن. چرا؟ چون میگه دنیا اینجوری زیباتره، نغمه ساز درش میپیچه، موزیک خوب گوش بده. میگم هر روز بهت. حافظ هم داره اینو میگه جهان اینجوری زیباتره، با نغمه ساز عاشقا زیباتره. توی بیت سوم میگه اگر شیخ شراب نوش ما مال و قدرت نداره، زر و زور نداره، بازو نداره، اما یک خدایی داره که خطا پوشه، گناهانشو میپوشونه. خدا ستارالعیوبه. میگه اگر مشکلی تو زندگیت پیش اومده، گناهی ده کردی، اتفاقی افتاده که شرمنده‌ای، میگه حواست باشه که خدا حواسش به تو هست. تو همینو بدون، همین یه نظر رو بهش داشته باش. حافظ به معشوقش میگه همین که من دلباخته تو شدم، خب ارزش پیدا کرد کار من. همین که هواخواه تو شدم، زندگی من رنگی شد. توی بیت بعدی حافظ اشاره میکنه، میگه اگه فردی توانا هستی که دستت به دهنت میرسه، اگه توی همسایگیت شخصی فقیر حضور داره، اگر بهش کمک کنی، عین عدالته، انصاف خدا به جا اومده. بیت ششم این غزل شاهکار سخنه. چی میگه؟ میگه اشک خونین بنمودم به طبیبان، گفتند درد عشق است و جگرسوز دوایی دارد. میگه وقتی اشک خودمو که مثل خون بود به طبیبان نشان دادم، اونا گفتن این درد عشقه، دواش جانگدازه. منظور از دوای جانگداز همون صبر و تحمل فراغه که جیگر رو آتیش میزنه. وقتی که عاشق باشی، وقتی که طالب کسی باشی، وقتی که
ندونی برای به دست آوردنش باید چی کار کنی و چشت پر از اشک و خون میشه، میگه که صبر و تحمل پیشه کن. و حالا به تعبیرش که تو این زمونه‌ای که من تو داریم زندگی میکنیم، میگه اگر خواسته ای داری، در تمنای چیزی هستی، هدفی داری، صبر و تحمل کن، از مسیر خارج نشو، به خدا توکل کن، به والله که ممکن و میسر میشه. حافظ میگه که در آیین عشق هر کار نیک ثواب و هر عمل مزدی داره. هر نیکی و بدی که بکنی نتیجهشو میبینی. پس حواسمون باشه به کارامون، به رفتارمون، به اعمالمون، به صحبتامون، اینکه در طلب به دست آوردن دل کسی هستیم، دل کسی رو به دست بیاریم، کمک کنیم، حواسمون هست. و تو بیت آخر حافظ میگه که ای پادشاه، در آستانه درگاه تو حافظ نشسته و خواستار دعاییه که تو در حقش کنی. پس اگر نیتی داشتی که باید با خدای خودت راز و نیاز میکردی، چقدر خوبه که بعد از این پیام یه چند دقیقه از ته دلی باهاش صحبت کنی، ازش بخوای اون چیزی که میخوای، ازش بخوای اون چیزی که نیت کردی و در ذهنت مرورش کردی. این کارو بکن پایان این پیام. حالا بریم ببینیم که پیام کلی این غزل برای امروز روز من و تو چیه، برای این شرایطی که امروز من و تو داریم توش زندگی میکنیم چی میخواد بگه. پیام میگه که بزرگترین ثروتی که همیشه باقی میمونه عشقه. با ارزشترین چیزی که توی دنیا میتونیم داشته باشیمش عشقه، که به واسطه بودن اون عشق ساز دنیا کوکه، نوای نغمه به گوش من و تو میرسه. میگه مال و ظواهر دنیا جای خود خوبه، قشنگه، لازمه، آره، ولی عشق اگر کنارش باشه چه شود؟ پس حواست به دلت باشه. اینجا فقط عشق مادی و عشق دنیوی نیست، بیشتر منظور همون هدفیه که من و تو پیش هستیم، همون کمالیه که هر روز من و تو در تلاش هستیم، همین که امروز بیشتر از، بهتر از دیروز قدم برداریم در جهت اهداف خودمون. اینم عشق دیگه، اینم همون در مسیر تعالی قرار گرفتنه. میگه عشق و محبت رو اصلا فراموش نکن. اگه باعث دلخوری کسی شدی ازش دلجویی کن، به نوعی ازش جبران خسارت کن، دلشو به دست بیار تو رو خدا و بذار همه چی خوب باشه. پیام دیگه این غزل اینه که اگر نیت کار، نیت داشتن شروع یک هدفی رو داری، میگه با سرعت عمل، دقت کارتو استارت بزن، تعلل نکن، فاصله بین تصمیمت با عملت نه که وسطش بشه رفیع مسافرت و اومد. مشورتتو اگه کردی شروع کن، خدا هم کمک میکنه. حواست به رقیبات باشه. بارها شاید شنیدی، اگه از رفقای قدیمی من هستی، صحبت رقیب که میاد، صحبت حسود که میادش وسط، خب داره جبر زندگی رو میگه، داره سختی‌های زندگی رو داره میگه اینا خستت نکنه. میگه حواست به رقیبت باشه، حواست به این باشه که یه وقتی به خاطر نداشتن تجربه، به خاطر اینکه تسلط کافی روی اون امر نداری، از گردونه رقابت‌ها یه وقت حذف نشی، بری کنار، افسرده بشی، بگی ای خدا چرا اینجوری شد. دنیا دنیای منطقه، دنیا دنیای دو تا چهار تاه. حتی تو همین پیامی که من و تو بهش اعتقاد داریم و خیلی از مواقع خود من بهش رجوع میکنم برای اینکه بخوام به نوعی آشکار بشه اون چیزی که پس ذهنم هست، بازم منطق رو در نظر میگیرم.
هیچ وقت تو هیچ کدوم از پیامون نگفته که بیگدار به آب بزن برو جلو، خدا هست. خدا هست بله، ولی در کنار عقل و منطق هست. سعی و تلاش تو بکن، سهم و نقش تو انجام بده، نتیجه رو بسپار به خدا. اگر نیت کاری، شروع کاری، فعالیتی داری، حتما اینو در نظر بگیر. 2 تا 4 تا تو بکن، با اهل فن مشورت کن، منطق رو در نظر بگیر، آگاهی تو نسبت به اون قضیه زیاد کن. فکر نکن الان مثلا میخوای بری یه بیزینسی رو شروع کنی فردا دیگه همه چی اوکیه. اول بیا مسائلی رو مربوط به این قضیه به خودت بگو و بعد استارت کارو بزن. توی این غزل مسافرت رو به توصیه کرد. میگه خرید بجاست ولی فروش توی این آشفته بازار صلاح نیست. تغییر شغل انجام میشه. تو دل پیام میگه دست از وسواس بردار، اینقدر فکر نکن، اینقدر وسواس فکری نداشته باش. توی زندگی خانوادگیت قرار یک تحولی صورت بگیره و اگر تو قول بدی که دست از اون وسواس فکری برداری، با مهارت‌هایی که باید به دست بیاری، موضوعی که ناراحتت کرده به زودی حل میشه. پس دنبال رفع اون وسواس فکریت باش. تو دل پیام یک اشاره‌ای شده به این که میگه مدت‌هایی که گرفتار یک گناهی هستی یا یک گناهی رو ناخواسته خیلی وقت پیش انجام دادی. این موضوع داره اذیتت میکنه، طوری که حتی از اظهار کردن اون اکراه داری. خیلی از مواقع من و تو حتی از به یاد آوردن یک گناهی که کردیم، از به یاد آوردن یک شرایط، حتی خودمون توی تنهایی خودمون شرممون میاد. مثل یک کاغذ مچالش کردیم انداختیم اون طمع‌های وجود خودمون، میگیم ولش کن، اصلا بذار این موضوع پاک بشه، اصلا بهش فکر نکنم. میگه یه همچین چیزی داره اذیتت میکنه. اگر چنین چیزی هست باید بتونی خودتو ببخشی و سنگتو با خودت وا بکنی. بخشش جرأت و شجاعت زیادی میخواد. توی زندگی هر فردی ممکنه دوچار اشتباه بشه. خیلی راحت خودشونو میبخشن، به فکر جبران اشتباه خودشون هستن، اما یه سری هم هستن که بخشیدن براشون سخته، اصلا نمیخوان به این کار تن بدن، خود تنبیهی میکنن، خودشونو محاکمه میکنن، اونم نه یک بار، به کرات زیاد. اونایی که بخشش خودشونو یاد نگرفتن به خاطر اشتباهاتی که کردن مدام خودشونو سرزنش میکنن، همش دوچار احساس گناه و عذاب وجدان میشن. جالبیش چیه؟ اون اتفاقی که افتاده یک باره ولی تو هر بار که یادت میاد خودتو سرزنش میکنی، هر بار که یادت میاد میخوای خودتو محاکمه کنی. حالا چرا اینقدر اصرار دارم که بتونی خودتو ببخشی؟ چون باید ببخشی، چون مسیر موفقیت بدون بخشش امکان پذیر نیست. مگه میشه نور عشق توی زندگیت باشه حس گناه هم باشه؟ مگه میشه هنوز با خودت کنار نیومده باشی بعد بخوای به زندگی به دیدی مثبت نگاه کنی؟ معلومه که نمیشه. کار خیلی سختیه بودن اینا کنار هم دیگه. باید ببخشیم، باید یاد بگیریم که با خودمون کنار بیایم. خیلی بارها شاید از من شنیدی که میگم باید با خودمون آشتی کنیم. دلیلش اینه که باید ببخشیم. وقتی که ببخشی با آرامش درونی و بدون عذاب وجدان به آینده فکر میکنی، دیگه خودتو سرزنش نمیکنی. استرس، اضطراب همه میره کنار. وقتی که امروز خود من یاد میگیرم که خودم رو مورد بخشش قرار بدم، در واقع دیگه گذشته خودم رو فراموش میکنم. دیگه هر چی هست آینده است، افقهای روبرو رو میبینم.
با نبخشیدن نشخوارای فکری من زیاد میشه. این درگیری‌های ذهنی مانع از پیشرفت میشه. پس بهتره برای داشتن یه زندگی بهتر، یه تلنگر که به هم بخوره، بهتر بخوام برم جلو، بتونم یاد بگیرم، ببخشم. اگر بخوام بهت کمک کنم من چجوری تونستم این کارو بکنم که شاید تو هم بتونی این کارو بکنی، اینه که از خودت انتظار غیر واقعی نداشته باش. یعنی چی؟ یعنی این که من بپذیرم آقا من یک انسانم. از زمانی که به دنیا آمدم کودک بودم، نوجوان بودم، جوان بودم، نسبت به پیرامون خودم آگاهی نداشتم و هر کسی اشتباه کرده ممکنه منم کرده باشم. کوچیکی بزرگیش اصلا مهم نیست اون دیگه بسته به شرایط و برداشتاییه که من نسبت به محیط زندگی خودم، خانواده خودم، اجتماع خودم، مدرسه خودم، دانشگاه خودم اون داشتم. موضوع اینه که همه اشتباه کردم، منم شاید یه کاری کرده باشم. خیلی از قوانین در دوران کودکی شکل گرفته و به هیچ وجه واقعی نیست. من توی سن 4-5 سالگی اومدم مثلا توی تصورات خودم، توی تخیلات خودم یک سری چیزا رو قانون کردم که مثلا توی سن 7-8 سالگی اینها یک نتیجه‌ای داده که کار اشتباهی بوده. مثلا دل یکی رو شکوندم، زدم شیشه پنجره یکی رو شکوندم. اینا با من، حالا تازه اینا دیگه خورده پاست، اینا یه چیزای کوچولوئه که من هنوز یادمه. مثلا مادرمو شاید ناراحت کرده باشم، فلان کارو کرده باشم و اینها از همون موقع تو ذهن من بوده و با من هست و سد راه من با خودمه. پس قراره که واقع بین باشم و نسبت به خودم یک درکی نسبت به امروز خودم داشته باشم. دیگه باید بدونم که اشتباهات گذشته متعلق به گذشته است. خب این یه شعار دیگه، یه جمله است، به همین سادگی که نیست. من فراز اگه بخوام مدام توی گذشته زندگی کنم و مدام حسرت روزهای از دست رفته رو بخورم، قطعاً نمیتونم خودم رو ببخشم. پس بهتره با این موضوع کنار بیام که گذشته تنها به گذشته تعلق داره. تمرکزم رو میذارم روی زمان حال، به امروز بیشتر فکر میکنم. میرم سراغ تکنیک پذیرش خودم رو میپذیرم. به خاطر اشتباهاتی که توی گذشته مرتکب شدم خودم رو میبخشم. باید این درک رو داشته باشم که گذشته قابل تغییر نیست به خدا، ولی آینده است که میشه ساختش. بعد کاری که میکنم میرم یه قلم کاغذ میارم، دستاوردها و نقاط قوت خودم رو یادداشت میکنم، اونایی که مثبته. وقتی به نقاط قوت و دستاوردهای مثبتی که به اونها رسیدی فکر میکنی، قطعاً شکستات کم رنگ تر میشه و این باعث میشه که راحت تر و بهتر خودتو ببخشی. بابا تو که همش کار بد که نکردی فراز، همیشه هم همه چی بد نبودی، چند تا کار خوبم انجام دادی دیگه، اما انقدر خودتو تنبیه کردی همش فکر میکنی که حالا اشتباهی 4 تا کار خوبم صورت گرفته. به والله که اینجوری نیست. بنویس. اینو بدونم که هر شکستی که توی زندگیم تجربه کردم یه پلیه برای رسیدن به پیروزی و تجارب جدید. هر شکستی که توی زندگی بوده میتونه یک رمز موفقیت باشه. آیتم بعدیش اینه که قرار امروز از خودم مراقبت کنم. امروز قراره که مراقب خوب و بد خودم باشم. سلامت جسم، روان، تمام این مسائل. مراقب کارا، مراقب حتی بیزینس، مراقب خانواده، مراقب همه چی باشی. مراقبت چجوری حاصل میشه؟ با آگاهی. نسبت به پیرامون خودم یک آگاهی نسبی داشته باشم و مثبت اندیش باشم و اینکه یاد بگیرم در مورد احساسات خودم صحبت کنم. بیان اشتباهاتی که مرتکب شدیم میتونه از درد درونی ما کم کنه. وقتی با یه دوست، با یه مشاور صحبت میکنیم، در واقع داریم اون موضوع رو باهاش تقسیم میکنیم، از زهر اون قضیه کم میشه. همیشه یک دوست، یک همراز برای این ماجراهات داشته باش، کسی که امینت باشه. و چیزی که در آخر باید بگم، اگر
با خودمون آشتی نکنیم و کاستی هامون رو نپذیریم، هرگز رنگ پیشرفت رو نخواهیم دید. و این هم یادت باشه بخشش خود مسیریه که باید طی کنی و این بخشش امری تدریجی. پس از مسیر هر چه قدم سخت لذت ببر رفیق. و این بود پیام امروز. سپاسگزارتم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. امیدوارم که حضور خداوند توی زندگیت پررنگ باشه. اینو همیشه گفتم، ساده ترین و با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی به من انرژی بدی اینه که ویدیو رو لایک کنی، چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت انگلیسی بذاری که سابا نریزه و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات کمک میکنی بزرگتر بشیم. اگه انتقادی پیشنهادی هم داشتی در مورد غزل‌ها میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات ویدیو قرار دادم پیام بدی و یه دعا کوچولو میکنم و از حضورت مرخص میشم. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.